سلام به دوستای گلم. خوش اومدید به کانال بوکلا. امروز قراره با همدیگه قسمت دوم ازدیاد حکمرانان از کتاب نغمه آتش خون رو با همدیگه گوش بدید. امیدوارم که دوست داشته باشید. اگه هنوز موفق نشدید قسمت قبل رو گوش بدید، لینکشو بالا میذارم تا دسترسی بهش براتون آسون تر باشه. تو این لحظه به خودم اجازه میدم مثل یک دوست ازتون خواهش کنم که با لایک و سابسکرایب کردن کانالم از من حمایت کنید. با ما همراه باشید. میریم سراغ قسمت بعدی کتاب نغمه آتش و خون. اسناد دربار حاکی از آنند که سپتون ایزابل، بانو لوسیندا و زنان دیگری که برای حضور در خانوار آلیسان تارگریان انتخاب شده بودند، در سپیده‌دم هفتمین روز از دومین ماه 50 سال پس از فتح به کشتی بادبانی بانو فرزانه سوار شدند و با جذر صبحگاهی سوی دراگونستون راه افتادند. شهبانو آلیسا از پیش خبر آمدنشان را با زاغ فرستاده بود، اما کمی نگران بود که شاید این گروه که از آن روز با نام بانوان فرزانه شناخته شدند در دراگونستون با دروازه‌های بسته مواجه شوند. دغدغه شهبانو بی‌اساس بود. هنگامی که بانوان فرزانه از کشتی پیاده شدند، شهبانوی جوان و دو کینزگارد در بندرگاه به پیشوازشان رفتند و آلیسان با لبخندهای شاد و هدایا به هر کدام خوش آمد گفت. پیش از آن که به باقی ماجرا بپردازیم، اجازه دهید اجمالاً به زیبا جزیره رو کنیم که در آنجا رینا تارگریان، شهبانوی غرب، همراه همسر جدید و درباری از آن خود به سر می‌برد. لازم به یادآوری است شهبانو آلیسا همانقدر که از ازدواج قریب الوقوع پسرش خوشنود نبود، از سومین ازدواج دختر بزرگش هم خوشنود نشد. اگرچه ازدواج رینا عواقب کم اهمیت تری در پی داشت. تنها شهبانوی مادر نبود که چنین احساسی داشت، چرا که در حقیقت آندرو فارمان انتخابی عجیب برای همسری کسی با خون اژدها در رگ‌هایش بود. درباره دومین پسر لرد فارمان، آندرو که حتی وارث خاندان هم نبود، گفته می شود پسری خوش قیافه با چشمانی آبی روشن و موهای بلند و بور بود، اما 9 سال جوانتر از شهبانو بود و حتی در دربار پدر خودش هم کسانی بودند که به تمسخر می گفتند کمابیش دختر است. چرا که به نرمی سخن می‌گفت و ذات مهربانی داشت. به شدت در نوچگی ناموفق بود. هیچگاه شوالیه نشده بود و از مهارت‌های رزم‌آوری پدر والا مرتبه و برادر بزرگش هیچ بویی نبرده بود. زمانی پدرش در نظر گرفته بود او را به اولتن بفرستد تا زنجیر مسترها را به دست آورد، اما مستر خودش به او گفته بود آندرو صرفاً آنچنان ذکاوت ندارد و به سختی می‌تواند بخواند و بنویسد. بعدتر وقتی از رینا تارگریان پرسیده میشد چرا همسری چنان بی‌آتیه برگزیده است، پاسخ میداد با من مهربان بود. پدر آندرو هم با رینا مهربان بود و پس از نبرد زیر چشم ایزدان وقتی عموی رینا شامیگور دستگیری او را مطالبه کرد و جماعت مسکینان سرزمین او را گناهکاری پلید و دخترانش را نجس می‌خواندند، در زیبا جزیره به او پناه داده بود. برخی مطرح کردند که شهبانوی بیوه از طرفی به آن خاطر با آندرو ازدواج کرد که جواب مهربانی‌های پدر آندرو را بدهد، چرا که همگان می‌دانستند لرد فارمان با وجود کمبودهای آندرو مهر بسیاری نسبت به او در دل داشت، چون خود نیز پسر دوم خانواده بود و هیچگاه انتظار نداشته بود به مقام حکمرانی برسد. شاید این ادعا کمی حقیقت داشته باشد، اما احتمال دیگری که مستر لرد فارمان نخستین بار از آن حرف زده است ممکن است به اصل ماجرا نزدیکتر باشد. مستر اسمایک برای سیتادل نوشته بود شهبانو عشق حقیقیش را در زیبا جزیره یافت، نه با آندرو اما با خواهر او بانو الیسا فارمان که 3 سال از آندرو بزرگتر بود از چشمهای آبی و موهای بور و بلند برادرش برخوردار بود، اما از هر لحاظ دیگر تا جایی که برای خواهران و برادران ممکن است با برادرش تفاوت داشت. او که تیزهوش و تیززبان بود به اسبها، سگها و شاهینها علاقه نشان میداد. بسیار زیبا آواز می‌خواند و کماندار ماهری بود، اما بیش از همه به کشتیرانی عشق می‌ورزید.
باد مرکب ماست شعار فرمانهای زیبا جزیره بود که از عصر فجر بر دریاهای غربی بادبان کشیده بودند و بانو الیسا هم تجسم همین شعار بود. گفته میشد در کودکی او بیشتر در دریا وقت می‌گذراند تا در خشکی. خدمه کشتی‌های پدرش وقتی می‌دیدند او مانند میمون از دکل کشتی بالا می‌رود به خنده می‌افتادند. در 14 سالگی قایق خودش را دور زیبا جزیره هدایت می‌کرد و تا 20 سالگی با کشتی تا جزیره خرس یا بیر آیلند در شمال و تا تاکستان در جنوب رفته بود. به کرات در کمال وحشت پدر و مادر والا مرتبهش میگفت تمایل دارد کشتی را به آن سوی افق باختری ببرد تا ببیند چه سرزمین‌های بیگانه و شگفت‌انگیزی در آن سوی دریای غروب قرار دارد. بانو الیسا را 2 بار نامزد کرده بودند، یک بار در 12 سالگی و یک بار در 16 سالگی. اما همانطور که پدر خودش با تأسف اقرار می‌کرد، هر 2 پسر را ترسانده و فراری داده بود. اما الیسا رینا تارگریان را مصاحبی هم فکر یافت و شهبانو را محرم راز جدید خود کرد. آندو و آلاین رویس و سامانتا استوکورد 2 تن از قدیمی‌ترین دوستان رینا از هم جدایی ناپذیر شدند و خود درباری درون دربار زیبا جزیره تشکیل دادند که سر فرانکلین فارمان پسر بزرگ لرد مارک نامش را دیو 4 سر نهاده بود. آندرو فارمان همسر جدید رینا گهگاهی در حلقه‌شان حضور می‌یافت، اما نه آنقدری که سر 5 دیو به حساب بیاید. از همه عیان‌تر آن است که شهبانو رینا هیچگاه آندرو را بر پشت اژدهایش درونفایر با خود به پرواز نبرد، اما این تجربه را به کرات با بانو الیسا، آلاین و سامانتا سهیم می‌شد. باید انصاف را رعایت کنیم و بگوییم محتمل‌تر آن است که شهبانو آندرو را دعوت کرده باشد با او به آسمان بیاید و آندرو دعوتش را رد کرده باشد، چرا که آندرو از سرشتی ماجراجو برخوردار نبود. با این همه اشتباه از زندگی شهبانو رینا در زیبادش را آرام و بی‌نزاع تصور کنیم. همه از حضور او استقبال نمی‌کردند. حتی آنجا در آن جزیره دوردست جماعت مسکینانی حضور داشتند که خشم گرفته بودند. لرد مارک مانند پدرش پیش از او از کسی که آنها دشمن ایمان به حساب می‌آوردند حمایت می‌کرد و به او پناه می‌داد. حضور مدام درونفایر در جزیره نیز مشکلاتی ایجاد می‌کرد. اژدهایان در همگان شگفتی و ترس برمی‌انگیختند و چون تنها هر چند سال یک بار دیده می‌شدند و حقیقت داشت که برخی از اهالی زیبا جزیره احساس غرور می‌کردند و می‌گفتند اژدهایی از آن خود داریم، اما باقی مردم از حضور آن هیولای عظیم ترس و دلهره حس می‌کردند، به خصوص که اژدها به مرور زمان بزرگتر می‌شد و همچنین گرسنه‌تر. سیر ساختن اژدهایی در حال رشد کار کمی نیست. وقتی هم خبر پیچید که درونفایر چند تخم اژدها زاییده است، برادری مسکین از تپه‌های غیر ساحلی به موعظه می‌پرداخت که خیلی زود اژدهاییان از در و دیوار زیبا جزیره بالا خواهند رفت و گوسفندان و گاوها و آدمیزادان را خواهند بلعید، مگر اژدهاکشی فرا برسد تا به این مصیبت پایان دهد. لرد فارمان شوالیه‌ای را فرستاد تا مرد را دستگیر و ساکت کنند، اما هزاران نفر پیش از آن پیشگویی‌هایش را شنیده بودند. اگرچه آن موعظه‌گر در سیاه‌چال‌های زیر زیبادش جان داد، سخنانش به جا ماندن و هر جا شنیده می‌شدند ذهن جاهلان را پر از ترس می‌ساختند. حتی درون تختگاه لرد فارمان شهبانو رینا دشمنانی داشت و اصلی ترینشان شخص وارث لرد بود. سر فرانکلین در نبرد زیر چشم ایزدان جنگیده بود و زخمی شده بود و در خدمت به شاهزاده ایگان بی‌تاج و تخت خون داده بود. پدر بزرگش در آن میدان نبرد همراه با پسر بزرگش جانش را از دست داده بود و وظیفه برگرداندن اجسادشان به زیبا جزیره به او محول شده بود. با این حال از نظر او رینا تارگریان از اندوه عظیمی که بر سر خاندان فارمان آورده بود ندامت زیادی حس می‌کرد و خیلی هم از شخص سر فرانکلین سپاسگزار نبود. او همچنین از دوستی رینا با خواهرش الیسا آزرده خاطر بود. سر فرانکلین احساس می‌کرد شهبانو باید به جای تشویق کارهای وحشیانه و لجبازانه خواهرش او را ملزم کند وظیفه‌اش را نسبت به خانواده‌اش به جا آورد و همسری مناسب پیدا کند و فرزندی بیاورد. از این هم خوشش نمی آمد که دیو 4 سر به نحوی کانون حیات دربار در زیبادش شده بودند و در این حال پدر والا مرتبه‌اش و خودش پیش از پیش نادیده گرفته می شدند. از این نظر هم حق داشت. مستر اسمایک نوشته است لردهای اشرافزاده بیشتر و بیشتری از غربستان و فراتر از آن به زیبا جزیره می آمدند. اما دلیل آمدنشان ملاقات با شهبانوی غرب بود، نه لرد فرودست جزیره‌ای کوچک و پسرش.
تا زمانی که مارک فارمان حکمران زیبادژ بود، هیچ کدام از اینها برای شهبانو و حلقه یاران نزدیکش دغدغه‌ای ایجاد نمی‌کرد، چرا که لرد فارمان مردی مهربان و خوشباطن بود که بیش از هر چیزی به فرزندانش عشق می‌ورزید، از جمله به دختر سرکش و پسر نحیفش. چون رینا تارگریان آنها را دوست داشت، به رینا هم عشق می‌ورزید. با این همه کمتر از 2 هفته پس از آنکه شهبانو و آندرو فارمان اولین سالگرد پیوندشان را جشن گرفتند، لرد فارمان سر میز غذای خودش تیغ مایی در گلویش گیر کرد و به ناگهان در سن 64 سالگی درگذشت. با درگذشته‌اش سر فرانکلین لرد زیباجزیره شد. او هم فرصت را غنیمت شمرد. فردای مراسم تشییع پدرش رینا را به تالار بزرگ احضار کرد. خود نزد او نرفت تا خودش را کوچک نکند و به رینا دستور داد از زیباجزیره برود. به او گفت کسی تو را اینجا نمی‌خواهد. استقبالی از تو نمی‌شود. اژدهایت دوستانت و برادر کوچکم را با خودت ببر که بدون شک اگر مجبور شود اینجا بماند، شلوارش را خیس خواهد کرد. اما خیال نکن می‌توانی خواهرم را ببری و با مردی به انتخاب من ازدواج خواهد کرد. همانطور که مستر اسمایک در نامه‌ای به سیتادل نوشته است، فرانکلین فارمان چیزی از شجاعت کم نداشت. با این همه خرد کم داشت و در آن لحظه به نظر متوجه نمی‌شد که تصمیم گرفته از سمت مرگ قدم بردارد. مستر میگفت آتش را در چشمان رینا می‌دیدم و یک لحظه می‌دیدم که زیبادژ می‌سوزد و برج‌های سفیدش سیاه می‌شوند و در دریا فرو می‌ریزند و شعله‌هایی از هر پنجره بیرون می‌جهند و اژدها پشت سر هم دور دژ می‌چرخد. رینا تارگریان از خون اژدها بود و مغرورتر از آن که پیش از حد جایی بماند که کسی او را نمیخواست. همان شب از زیباجزیره رفت و سوار بر دریم-فایر سمت کستری راک پرواز کرد و به شوهر و همراهانش گفت به همراه هر کسی که ممکن است من را دوست داشته باشد با کشتی دنبالش بروند. زمانی که آندرو سرخ از خشم پیشنهاد داد در نبرد تن به تن با برادرش روبرو شود، شهبانو به سرعت رأیش را زد. به آندرو گفت محبوبم، او تو را تکه تکه خواهد کرد و آن وقت من برای بار سوم بیوه خواهم شد. مردم مرا ساحره یا بدتر از آن خواهند خواند و از وستروس بیرونم خواهند کرد. به آندرو یادآوری کرد لیمان لنستر لرد کستری راک پیش از آن نیز به او پناه داده است. شهبانو رینا مطمئن بود بار دیگر از او استقبال خواهد کرد. آندرو فارمان، سامانتا استوکورد و آلاین روی صبح روز بعد به همراه بیش از 40 نفر از دوستان، خدمتکاران و تفیلی‌های شهبانو به راه افتادند، چرا که اولیا حضرت در مقام شهبانوی غرب محفلی بزرگ دور خود گرد آورده بود. بانو الیسا هم همراهشان بود، چرا که به هیچ وجه قصد نداشت آنجا بماند. کشتیش خیال خاتون برای سفر آماده شده بود، اما هنگامی که همراهان شهبانو به لنگرگاه رسیدند، دیدند سر فرانکلین در انتظارشان است. سر فرانکلین گفت باقیشان می توانند بروند و چقدر هم خوب، اما خواهرش باید در زیباجزیره می ماند تا ازدواج کند. با این همه لرد جدید تنها 6 سرباز با خود آورده بود و شدیداً محبت عوام به خواهرش، به خصوص محبت ملوانان، تعمیرکاران کشتی، ماهیگیران، باربران و دیگر ساکنان مناطق لنگرگاه را دست کم گرفته بود که بیشترشان بانو الیسا را از وقتی دختر کوچکی بود می شناختند. وقتی بانو الیسا با برادرش روبرو شد و سر به تمرد برداشت و آمرانه گفت از سر راهش کنار بروند، جمعیتی دورشان گرد آمدند و هر لحظه خشمگین‌تر می‌شدند. جناب لرد که از احساسات جمع غافل مانده بود، سعی کرد خواهرش را با خشونت بگیرد. همان موقع بود که تماشاگران جلو شتافتند و پیش از آنکه سربازان بتوانند شمشیرهایشان را در بیاورند، آنها را از پای درآوردند. 3 تن از سربازان از روی لنگرگاه به درون آب پرتاب شدند و لرد فرانکلین را در انبار یک کشتی انداختند که پر از ماهی روغن تازه صید شده بود. الیسا فارمان و باقی دوستان شهبانو سالم و سلامت سوار خیال خاتون شدند و سوی بندر لینیز بادبان کشیدند. لیمان لنستر لرد کستری راک زمانی به رینا و شوهرش ایگان بیتاج و تخت پناه داده بود که میگور ستمگر دستور داده بود سرش را برایشان بیاورد. پسر حرامزاده از سر تایلر تپه‌زا زیر چشم ایزدان همراه شاهزاده ایگان جنگیده بود. همسر لرد بانو یوکاسته از خاندان تاربک در دوران اقامت رینا در کستری راک با او دوست شده بود و نخستین کسی بود که پی برده بود رینا باردار است. درست طبق انتظار شهبانو
شهبانو بار دیگر از او استقبال کردند و هنگامی که باقی همراهانش به بندر لینیس رسیدند، لنسترها به آنها هم پناه دادند. ضیافتی سخاوتمندانه به افتخارشان برگزار شد. استبلی جدا برای دریمفایر قرار داده شد و به شهبانو رینا، شوهرش و اعضای دیو 4 سر مجموعه‌ای کامل از حجره‌های شاهانه دادند که در بخش‌های داخلی کستوری راک بود و با هر خطری فاصله داشت. پیش از یک گردش ما آنجا ماندند و از پذیرایی ثروتمندترین خاندان تمام وستروس لذت بردند. با این همه با گذر روزها همون پذیرایی هم هرچه بیشتر در دل رینا تارگریان دلهره ایجاد می‌کرد. برایش معلوم گشت که ندیمه‌های بستر و خدمتکاران در اختیارشان سخنچین و جاسوس هستند و خبر تک تک کارهایشان را به لرد و بانو لنستر می‌رسانند. یکی از سپتون‌های خانم دژ از سامنتا استوکورد پرسید ازدواج شهبانو با آندرو فارمان زفاف داشته است یا خیر و اگر داشته است چه کسی شاهد آن بوده است. سر تایلر تپه‌زاد پسر حرمزاده و خوش‌سیمای لرد لیمان آشکارا به آندرو اهانت می‌کرد و در عین حال هرچه در توانش بود انجام می‌داد تا چاپلوسی رینا را بکند و او را با ماجراهای جنگاوری‌های شجاعانه‌اش در نبرد زیر چشم ایزدان سرگرم می‌کرد و زخمایی را نشانش می‌داد که آنجا در خدمت شوهرش ایگان برداشته بود. لرد لیمان خود به تدریج علاقه ناشایست به 3 تخم اژدهایی نشان داد که شهبانو با خود از زیبا جزیره آورده بود و می‌پرسید چگونه و چه زمانی انتظار می‌رود از تخم در بیایند. همسرش بانوی کاسته در خلوت سربسته می‌گفت اگر اولیا حضرت بخواهند سپاسگزاریشان را از خاندان لنستر که بهشان پناه داده بودند نشان دهد، 1 یا چند تخم اژدها هدیه‌ای فاخر خواهد بود. وقتی این شگرد کارساز نشد، لرد لیمان با صراحت پیشنهاد داد تخم‌ها را در ازای مبلغ حیرت انگیزی بخرد. شهبانو رینا آن موقع پی برد لرد کستوری راک چیزی بیش از مهمانی اشرافزاده می‌خواهد. لیمان لنستر در پس ظاهر مهربانش زیرکتر و جاه طلبتر از آن بود که به اندک راضی شود. می‌خواست با تخت آهنین متحد شود، احتمالاً از راه ازدواج میان رینا و حرامزاده‌اش یا یکی از پسران مشروعش. می‌خواست پیوندی داشته باشد که مرتبه لنسترها را از هایتاورها، باراتئونها و ولاریونها بالاتر ببرد و دومین خاندان بلند مرتبه سرزمین شود. او اژدها هم می‌خواست. اگر لنسترها از خود اژدها سوارانی داشتند با تارگریان‌ها برابر می‌شدند. شهبانو رینا به سامانتا استوکورد یادآوری کرد آنها زمانی شاه بودند. لرد لیمان لبخند می‌زند، اما با گوش سپردن به داستان‌های نبرد آتش‌زار بزرگ شده است. امکان ندارد فراموش کرده باشد. رینا تارگریان هم تاریخ را نیک بلد بود. تاریخ مملکت والوریا که با خون و آتش نگاشته شده بود. در خلوت به همراهان محبوبش گفت نمی‌توانیم اینجا بمانیم. میبایست شهبانو رینا را در این قسمت ماجرا رها کنیم و بار دیگر به شرق و کینگز لندینگ و دراگونستون رو کنیم که در آن نایب السلطنه و شاه همچنان نزاع داشتند. اگرچه مسئله ازدواج شاه شهبانو آلیسا و لرد روگار را می‌آزرد، نباید تصور شود تنها موردی بود که طی دوران نایب السلطنتی فکر ایشان را اشغال می‌کرد. پول یا در واقع کمبود پول مهمترین مشکل تاج و تخت بود. جنگ‌های شاه میگور شدیداً هزینه بر بودند و خزانه سلطنتی خالی شده بود. سالار خزانه‌داری میگور به منظور دوباره پرساختن ذخیره پول مالیات‌های موجود را افزایش داده و مالیات‌های جدیدی تعیین کرده بود. اما این اقدامات پولی کمتر از حد انتظار حاصل کردند و تنها نفرت لردهای قلمرو به شاه را شدت دادند. وضعیت با به سلطنت رسیدن ژهریس هم بهبود پیدا نکرده بود. تاجگذاری شاهزاده جوان و عروسی زرین مادرش هر دو مراسم‌های مجلل بودند که محبت لردها و عوام را به دست آورده بودند. اما اینا همه بهایی داشتند. هزینه بسیار بیشتری هم باید در آینده نزدیک خرج می‌شد. لرد روگار مصمم بود پیش از تحویل شهر و پادشاهی به ژهریس ساخت دراگون پیت را به اتمام برساند، اما اندوخته‌ها کم بودند. ادوارد سرتیگال لرد 5 جزیره در دوران میگور ستمگر دستی نالایق بود. با وجود فرصتی دوباره در دوران نایب السلطنه معلوم شد به همان اندازه سالار خزانه‌داری نالایقی است. او که تمایل نداشت لردهای دیگر را برنجاند، در عوض تصمیم گرفت مالیات‌های جدیدی برای مردم عامی کینگز لندینگ تایید کند که به راحتی دم دستش بودند. حق ورود به بندرها 3 برابر شد. کالاهایی به خصوصی هم به هنگام ورود به شهر
شهر و هم هنگام خروج از آن مشمول مالیات می‌شدند و خراج‌های جدیدی از صاحبان مهمانخانه‌ها و بنایان مطالبه شدند. این اقدامات هیچ کدام هدف دلخواه پرسازی گنجینه‌های خزانه را محقق نکردند. در عوض ساخت و ساز کند و متوقف شد. مهمانخانه‌ها خالی شدند و از آنجا که بازرگانان کشتی‌هایشان را از کینگز لندینگ دور می‌کردند و به دریفت مارک و داردره و بیکرابگیر و بندرهای دیگر می‌بردند تا از پرداخت مالیات اجتناب کنند، بازرگانی در شهر به میزان قابل توجهی کاهش پیدا کرد. بندر لینیز و اولتان و دیگر شهرهای بزرگ سرزمین هم مشمول مالیات‌های جدید لورسترکتیگار شدند، اما این حکم‌ها در آنجا تأثیر کمتری داشت. آن هم بیشتر به آن علت که کسترورال و هایتاور نادیده‌شان می‌گرفتند و برای جمع‌آوری خراج کوششی نمی‌کردند. با این همه خراج‌های تازه باعث شدند همگان در سراسر شهر به لورسترکتیگار نفرت بورزند. لرد روگار و شهبانو آلیسا هم به نوبه خود نکوهش می‌شدند. قربانی دیگر این ماجرا دراگون پیت بود. تاج و تخت دیگر اندوخته‌ای نداشت تا مزد بنایان را بدهد. بنابراین ساخت و ساز گنبد بزرگ متوقف شد. طوفان‌هایی هم در شمال و هم در جنوب وزیدن می‌گرفتند. از آنجا که لرد روگار در کینگز لندینگ مشغول بود، دورنی‌ها جسارت پیدا کرده بودند و پیش از سابق در سرحدات جلو می‌آمدند و چپاول می‌کردند و حتی زمین‌های استرونگزلند را هم به هم می‌ریختند. شایعه‌هایی از شورش شادالی دیگر در رد ماونتن پیچیده بود و برادران لرد روگار، بوریس و گارون سخت معتقد بودند سرباز و پول لازم برای ریشه‌کن کردن او را ندارند. مهمتر از همه وضعیت شمال بود. براندون استروک، لرد وینترفر، 49 سال پس از بعد، کمی بعد از بازگشتش از عروسی زرین درگذشته بود و شمالی‌ها می‌گفتند آن سفر زیادی به او فشار آورده بود. پسرش والتورن پس از او لرد شده بود و وقتی در 50مین سال پس از فتح شورشی ناگهان میان ناتسواج در دروازه شبنم و سمورسرا در گرفت، قوایش را تجمیع کرد و به دیوار رفت تا برای سرکوبشان به پاسداران وفادار بپیوندد. شورشیان از اعضای سابق جماعت مسکینان و پسران رزماور بودند که عفو شاه جوان را پذیرفته بودند و رهبرشان سر الیور براکن و سر ریمون ادبار، 2 نفر از شوالیه‌های کشپیمانی بودند که در دسته کینزگاردهای میگور خدمت کرده و سپس او را به نفع ژهریس ترک کرده بودند. لرد فرمانده پاسداران از روی بلاهت فرماندهی 2 قلعه رو به فروپاشی را به براکن و ادبار داده بود و دستور داده بود بازسازیش کنند. در عوض آن 2 تصمیم گرفته بودند دژها را تختگاه خود بنامند و خود را لرد اعلام کنند. شورششان دیری نپایید، چرا که به ازای هر نفری از نایتسواچ که به شورششان پیوسته بود 10 تن به سوگندهایشان پایدار بودند. زمانی که لرد استارک و درفشدارانشان سر رسیدند، بلک برادرز دروازه شبنم را باز پس گرفتند و عدشکنان را به دار آویختند، جز سر الیور را که لرد استارک با شمشیر بلند آوازش سرش را از تن جدا کرد. خبر که به سمورسرا رسید، شورشیان به آن سوی دیوار فرار کردند، با امید آنکه با وحشی زادگان هم دست شوند. لرد والتون دنبالشان رفت، اما پس از 2 روز سفر سوی شمال در برفهای جنگل شبح‌زده، او و مردانش مورد حمله غول‌ها قرار گرفتند. پس از آن نوشته شد که والتون استارک 2 تن از غول‌ها را به هلاکت رساند و سپس از روی زینش به پایین کشید و تکه تکه شد. مردان باقی مانده‌اش تکه‌های بدن او را به کستر بلک بازگرداندند. سر ریمون ادبار و فراریان دیگر هم با استقبال سردی از سوی وحشیزادگان روبرو شدند. کلاغ‌ها چه شورشی بودند یا نه برای مردم آزاد فایده‌ای نداشتند. سر سر ریمون نیم سال بعد به دیدبانی شرقی تحویل داده شد. وقتی از سرکرده وحشیزادگان پرسیدند چه بر سر باقی مردان سر ریمون آمده است، خندید و گفت خوردیمشان. پسر دوم براندون استارک، آلاریک، لرد وینترفر شد. او که مردی توانا اما سختگیر بود، 23 سال بر شمال حکومت کرد، اما مدتی طولانی کلام نیکی درباره شاه ژهریس از دهانش در نمی آمد، چرا که عفو شاه را دلیل مرگ برادرش والتون می دانست و اغلب شنیده می شد که می گفت اعلیحضرت باید به جای فرستادن مردان میگور به دیوار سرشان را قطع می کرد. شاه ژهریس و شهبانو آلیسان که بسیار با مشکلات شمال فاصله داشتند، در تبعید خودخواسته خود از دربار باقی ماندند، اما به هیچ وجه دست روی دست نمی‌گذاشتند.
ژهریس برنامه تمرین سختگیرانه اش را با شوالیه‌های دسته کینزگارد هر روز صبح ادامه میداد و بعد ظهرهایش را صرف به دقت خواندن گزارش‌های سلطنت پدربزرگش ایگان فاتح می‌کرد که آرزو داشت آن را الگوی حکومت خود قرار دهد. 3 مستر دراگونستون و همچنین شهبانو در این پژوهش‌ها به او یاری می‌رساندند. هر چه می‌گذشت افراد بیشتر و بیشتری به دراگونستون می‌آمدند تا با شاه صحبت کنند. لرد ماسی اهل سنگرقص اولین نفری بود که آمد، اما لرد استانتون آرامجای کلاغ، لرد تاریان از تاردرده و لرد بارامون از تیزگاه با فاصله کمی پس از او آمدند و به دنبالشان لرد مرال، رولینگفورد، موتون و استوکورد سر رسیدند. لرد روزبی جوان که پدرش هنگام سرنگونی شاهمیگور جان خودش را گرفته بود هم آمد و با کمرویی به شاه جوان التماس و طلب بخشش کرد و ژهریس هم خوشنود بود که بخشش را اعطا کند. اگرچه دیمون ولاریون دریا سالار تاج و تخت و سالار ناوگان به همراه نابلسلطنگان در کینز لندینگ بود، باعث نمیشد ژهریس و آلیسان اژدهایانشان را تا دریفتمارک نبرند و به همراه پسران ولاریون، کوریون، یورگن و ویکتور از کشتی سازی ها دیدن نکنند. هنگامی که خبر این دیدار به لرد روگارد در کینز لندینگ رسید، خشمگین شد و کار را به آنجا رساند که از لرد دیمون پرسید آیا می شود از نامگان ولاریون استفاده کند تا نگذارند آن لردهای کاسلیز برای چاپلوسی شاه جوان به دراگونستون بروند؟ پاسخ لرد ولاریون صریح بود. گفت نه. دست شاه این را مجدداً هم بر بی‌احترامی دانست. در این بین ندیمه‌ها و مصاحبان شهبانو آلیسان در دراگونستون جا گرفته بودند و خیلی زود معلوم شد امید مادرش با آنکه بانوان فرزانه شهبانوی جوان را متقاعد کنند ازدواجش عاقلانه و مذهبی نیست، شدیداً با شکست مواجه شده است. نه دعا، نه موعظه و نه خواندن ستاره 7 گوش از اطمینان آلیسان تارگریان نمی‌کاست که میگفت ایزدان می‌خواستند او با برادرش ژهریس ازدواج کنند تا محرم راز و یارش و مادر فرزندانش باشد. به سپتون ایزابل، بانو لوسیندا و بقیه میگفت او شاه والایی خواهد شد و من هم شهبانوی والا. آنچنان در ایمانش راسخ و از هر لحاظ دیگر مهربان و با محبت و با عاطفه بود که سپتون و دیگر بانوان فرزانه متوجه شدند نمیتوانند محکوبش کنند و با گذشت هر روز بیشتر طرفش را میگرفتند. نقشه لرد روگار برای دور ساختن ژهریس و آلیسان از یکدیگر هم آنچنان خوب پیش نرفت. شاه جوان و شهبانویش قرار بود تمام عمر را با هم بگذرانند و اگرچه مشهور است بعداً در زندگی مشاجره کردن و از هم جدا شدن و مجدداً به هم رسیدن. سپتون آسفیک و مستر کالیپر هر دو میگویند پیش از آن که ژهریس به بلوغ برسد هیچگاه اندوه یا سخن بیرحمانه‌ای اوقاتشان با هم در دراگونستون را آشفته نساخت. آیا کوریان ددخو موفق شد با شاه بخوابد؟ ممکن است هیچ اقدامی برای این کار نکرده باشد؟ آیا تمامی ماجرای دیدار در میمانخانه ساختگی است؟ تمام اینها ممکن است. نویسنده داستانی عبرت‌آموز برای دختران جوان میگوید حقیقت دارد، اما در اینجا آن کتاب شرم‌آور بسیار بیشتر غیرقابل اعتماد می‌شود و رویدادها را به 6 نوع متفاوت و متناقض شرح می‌دهد که هر کدام از دیگری مبتذل‌تر است. برای کسانی که در دل شهوت میرانند رضایت بخش نخواهد بود اگر در داستان گفته شود ژهریس کوریان را پس زد یا که کوریان هیچگاه فرصتی پیدا نکرد با وسوسه او را به حجره خواب بکشاند. در عوض مجموعی از ماجراجویی‌های مستهجن برای ما تعریف می شود. ضیافتی تمام و کمال از هوسرانی. در ماجراهای یک هوسران با پافشاری گفته می شود بانو کوریان نه تنها با شاه می خوابد بلکه همچنین با هر 7 عضو دسته کینزگارد نیز هم بستر می شود. ظاهراً اعلیحضرت پس از ارضای هوس‌های خویش او را به پیت ابیا می دهد، پیت هم او را به سر جافری و همینطور زنجیره ادامه می یابد. بلند مرتبگان و فرومایگان این جزئیات را حذف می کند، اما می گوید ژهریس نه تنها کوریان را در بستر خود پذیرفت بلکه همچنین شهبانو آلیسان را آورد تا در داستان‌هایی که بیشتر از معروف خانه‌های ننگین لیس تعریف می شود همراهشان شادخواری کند.
قصه‌ای که در گناهان شهوانی بازگو می‌شود تا حدودی موجه‌تر است که در آن کوریان ددخو به راستی شاه ژهریس را به بستر خود می‌کشاند، اما می‌بیند که او ناشی و مردد و بیش از حد ناشکیباست. همانطور که همگان می‌دانند بسیاری از پسران همسن او نخستین بار در بستر همراه یک دوشیزه چنینند. با این همه تا آن زمان بانو کوریان دیگر شهبانو آلیسان را تحسین می‌کرد و به او احترام می‌گذاشت و نوشته است: تو گویی او خواهر کوچک خودم بود و در دلش نسبت به ژهریس نیز احساس محبت می‌کرد. بنابراین در عوض آنکه سعی کند ازدواج شاه را به هم بزند، سعی کرد به شاه کمک کند ازدواجی موفق داشته باشد و هنر کامجویی از لذات شهوانی را به اعلیحضرت آموزش داد تا وقتی زمانش فرا رسید که شاه با همسر جوانش هم بستر شود، از مهارت لازم برخوردار باشد. ممکن است این داستان مانند بسیاری دیگر خیالی باشد، اما نرمش خاصی در خود دارد که باعث شده است برخی پژوهندگان بگوید شاید به راستی رخ داده باشد. با این همه قصه‌های مستجن با تاریخ برابر نیستند و تاریخ تنها یک چیز را به طور حد درباره بانو کوریان از خاندان ددخو و ظاهراً نویسنده داستانی عبرت‌آموز برای دختران جوان معلوم کرده است. در 15مین روز از 6مین ماه سال 50 او در حجاب ظلمت شب و همراه سر هاوارد اختگاو، پسر کوچک فرمانده پادگان دژ، از دراگونستون رفت. سر هاوارد که متأهل بود و همسرش را رها کرد، اما عمده جواهرات او را با خود برد. یک قایق ماهیگیری او و بانو کوریان را به دریفت مارک برد و آنجا سوار کشتی راهی شهر آزاد پنتوس شدند. از آنجا خود را به اراضی مورد مناقشه رساندند و سر هاوارد به استخدام گردان آزادی درآمد که در کمال تعجب و بی هیچ خلاقیتی گردان آزاد نام داشت. سر هاوارد 3 سال بعد در میر، نه در نبرد، بلکه به علت افتادن از پشت اسبش پس از شبی میخارگی درگذشت. کوریان ددخو که تنها و بی پول بود راهش را ادامه داد تا باقی ورها، مصیبت‌ها و ماجراهای شهوانی که در کتابش بازگو شدند رخ دهد. نیازی نیست دیگر از او چیزی بشنوی. زمانی که خبر فرار بانو کوریان با جواهرات دزدی و همسر دزدیش به گوش لرد روگارد در ردکیپ رسید، آشکار بود نقشه‌اش و همچنین نقشه شهبانو آلیسا شکست خورده است. زهد و هوس هر دو برای قطع پیوند میان ژهریس تارگریان و محبوبش آلیسان کاری از پیش نبرده بود. مضافاً خبر ازدواج شاه به تدریج منتشر می‌شد. افراد بسیار زیادی رویارویی مقابل دروازه‌های دژ را دیده بودند و لردهایی که پس از آن از دراگونستون دیدار می‌کردند، حضور آلیسان در کنار شاه و محبت واضح میانشان از نظرشان دور نمانده بود. اگرچه روگار باراتیون تهدید کرده بود زبان خبرچینان را قطع خواهد کرد، در برابر زمزمه‌هایی که در سراسر سرزمین می‌پیچید، کاری از دستش بر نمی‌آمد و خبر حتی به آن سوی نروسی هم رسیده بود که بدون شک داوران پنتوس و شمشیرفروشان گردان آزاد از داستان‌هایی که کوریان ددخو تعریف می‌کرد سرگرم می‌شدند. شهبانوی نایب السلطنه به هنگامی که عاقبت حقیقت را پذیرفت به اعضای شورا گفت: کار انجام شده است. انجام شده است و نمی شود به عقب بازگشت. پناه بر هفتی زدان. باید با آن کنار بیاییم و باید تمام قدرتمان را به کار گیریم تا در برابر آنچه ممکن است رخ دهد از آنها محافظت کنیم. میگور ستمگرد و فرزندش را از او گرفته بود و رابطه میان او و دختر بزرگش سر شده بود. تاب نداشت فکر کند دو فرزندی که برایش باقی مانده بود نیز با او بیگانه شوند. با این همه روگار باراتیون نمیتوانست مانند او موقرانه تسلیم شود و سخنان همسرش خشمی را در او بیدار کرد. در محضر گراند مستر بنیفر، سپتون متیوس، لرد ولاریون و باقی اعضای شورا با تحقیر با شهبانو صحبت کرد و گفت: تو ضعیفی، به قدر شوهر نخست و به قدر پسرت ضعیفی. ممکن است بشود چشم پوشی کرد که مادران از روی احساس عمل کنند، اما این کار از نایب سلطنگان و هیچگاه از شاهان پذیرفته نیست. بلاهت کردیم که بر سر ژهریس تاج نهادیم. او تنها به فکر خودش است و شایی بدتر از پدرش خواهد بود. ایزدان را شکر که دیر نشده است. میبایست همین حالا قدم برداریم و او را کنار بگذاریم.
با این حرف سکوتی بر حجره حکم فرما شد. شهبانوی نایب‌السلطنه با وحشت به همسر والا مرتبه‌اش خیره شد و انگار برای اثبات حرفای او به گریه افتاد و اشک بی صدا روی گونه‌هایش جاری گشت. تنها آن موقع بود که لردهای دیگر به حرف آمدند. لرد ولاریون پرسید: عقل خود را از دست داده ای؟ لرد کوربرای فرمانده پاسبانان شهر سرش را تکان داد و گفت: مردانم از چنین چیزی حمایت نخواهند کرد. گرند مستر بنیفر نگاهی با پرنتیس تالی سالار قوانین مبادله کرد. لرد تالی گفت: منظورت آن است که می‌خواهی تخت آهنین را برای خودت به چنگ آوری؟ لرد روگار چنین مقصودی را قاطعانه انکار کرد. به هیچ وجه. مگر خیال می‌کنید غاصبم؟ تنها خیر و صلاح 7 پادشاهی را می‌خواهم. لازم نیست آسیبی به جهریس برسانیم. می‌توانیم او را به اولتن و سیتادل بفرستیم. او پسری کتابخوان است. زنجیر مسترها مناسبش خواهد بود. لرد سلتیگار آمرانه پرسید: آنگاه چه کسی بر تخت آهنین خواهد نشست؟ لرد روگار بلافاصله پاسخ داد: شاهدخت آیریا. آتشی درون اوست که جهریس از آن برخوردار نیست. جوان است، اما میتوانم همچنان دستش باشم، پرورشش دهم، راهنماییش کنم و هر آنچه را به او بیاموزم که لازم است بداند. ادعای وراثت او قوی تر است، چرا که مادر و پدرش اولین و دومین فرزندان شاهینیس هستند و جهریس چهارمین است. بنفیر میگوید همان موقع مشتش را به میز کوبید. ادامه داد: مادرش از او حمایت خواهد کرد. شهبانو رینا. از آن گذشته رینا اژدهایی دارد. گرند مستر بنیفر آنچه رخ داده را شرح داده. سکوتی حکم فرما شد، اما سخنی یکسان نوک زبان همه ایمان بود. جهریس و آلیسان هم اژدها دارند. کارل کوربرای در نبرد زیر چشم ایزدان جنگیده و منظره هولناک جنگ بین اژدها را دیده بود. و در ذهن باقی ما مستر هم تصاویری از والریای کهن پیش از ساعت هلاک تداعی کرد که اژدها سالاران بر سر برتری با اژدها سالاران دیگر نظام می‌کردند. تصویری ناخوشایند بود. شهبانو آلیسا کسی بود که با وجود گریه‌اش سکوت را شکست. به روگار گفت: یادت باشد من شهبانوی نایب‌السلطنه هستم و تا زمانی که پسرم به بلوغ برسد شما همه برای خوشنود ساختن من خدمت می‌کنید. همه شما از جمله دست شاه. بنفیر میگوید وقتی به شوهر والا رتبه‌اش رو کرد چشمایش قاطع و به سیاهی آذر سنگ بود. گفت: لرد روگار، خدمت شما دیگر مرا خوشنود نمی‌سازد. اگر ما را ترک کنید و به استرومز اند بروید دیگر هیچگاه از خیانت شما صحبت نخواهیم کرد. روگار باراتیون با ناباوری نگاهش کرد. زنک، خیال می‌کنی می‌توانی مرا مرخص کنی؟ خیر. خندید. به هیچ وجه. همان موقع لرد کوربرای ایستاد و شمشیرش را کشید. پولاد والریایی به نام خاتون بیکس که افتخار خاندانش بود. گفت: خواهی رفت. و شمشیر را روی میز رو به لرد روگار نهاد. تنها آن موقع بود که جناب لرد متوجه شد افراط کرده است و در برابر همه افراد حاضر تنهاست. بنفیر که اینطور ماجرا را تعریف کرده است. جناب لرد حرف دیگری نزد. با چهره رنگ پریده ایستاد و سنجاق سینی زرینی را از لباسش جدا کرد که شهبانو آلیسا برای منصبش به او داده بود و با گام‌های بلند از اتاق خارج شد. همان شب از کینز لندینگ رفت و به همراه برادرش اوریون از بلک واتر گذشت. 6 روز آنجا ماند و در حالی که برادرش رونال شوالیا و شمشیر زنانشان را برای سفر به خانه تجمیع می‌کرد. افسانه‌ها می‌گویند لرد روگار در مهمانخانه‌ای کنار کهنه بلمی منتظر آمدنشان ماند که خودش یا برادرش بوریس در آن با کوریان ددخو دیدار کرده بود. وقتی برادران باراتیون و نیروهایشان سرانجام سوی استرومز اند راهی شدند، به زحمت نیمی از تعداد مردانی را داشتند که 2 سال پیش از آن همراهشان لشکر کشیده بودند تا میگور را سرنگون سازند. ظاهراً باقی مردانشان کوچه‌ها و مهمانخانه‌ها و وسوسه‌های شهر بزرگ را به جنگل‌های بارانی، تپه‌های سرسبز و کلبه‌های خزه‌پوش استرومز اند ترجیح می‌دادند. لرد روگار بعدها به تلخی میگفت: آنقدر که در فاحشه‌خانه‌ها و میخانه‌های کینز لندینگ آدم از دست دادم، هیچگاه در نبردهای بسیار از دست نداده بودم.
یکی از افرادی که از دست رفت آیریا تارگریان بود. در شب مرخص شدن لرد روگار، سر رونل باراتیون و 12 نفر از مردانش به زور وارد حجره‌های آیریا در ردکیپ شدند و قصد داشتند او را با خود ببرند. اما دیدند شهبانو آلیسا پیش دستی کرده است. آیریا سر جایش نبود و خدمتکاران نمی‌دانستند کجا رفته است. بعدتر معلوم شد لرد کوربرای به دستور شهبانوی نایب السلطنه او را برده است. شادخ آیریا با لباسهای دختر آمی از پایین‌ترین طبقه جامعه و با موهای نقره‌ای طلایی که به رنگ قهوه‌ای گلی درآمده بود، باقی دوران نایب السلطنگی را در استبلی نزدیک کینگزگیت کار کرد. 8 سالش بود و به اسبان عشق می‌ورزید. سالها بعد می‌گفت آن دوران شادترین دوران عمرش بوده است. مایه تأسف است که در سالهای بعد شادی اندکی نصیب شهبانو آلیسا شد. از آنجا که او شوهرش را از مقام دست شاه عزل کرده بود، هر گونه محبتی که لرد روگار نسبت به او حس می‌کرد از بین رفت. از آن روز ازدواجشان دژی ویرانه و قالب تهی بود که ارواح آن را تسخیر می‌کردند. زمانی که سپتون پارت زندگی شهبانو را بررسی می‌کرد نوشته است: آلیسا ولاریون پس از مرگ شوهر و 2 پسر بزرگش و دختری که در گهواره جان داد دوام آورد و سالهایی پر از وحشت به دست میگور ستمگر و اختلافی با فرزندان باقی مانده اش را تحمل کرد. اما این را نمی‌توانست تاب بیاورد. این واقعه او را در هم شکست. گزارش‌هایی هم عصر او از گرند مستر بنیفر نیز این را تایید می‌کنند. با رفتن لرد روگار، شهبانو آلیسا برادرش دیمون ولاریون را دست شاه نامید. زاغی به دراگونستون فرستاد تا به پسرش ژهریس بگوید چه اتفاقی رخ داده است، اما همه چیز را تعریف نکرد و سپس به حجره‌هایش در کوشک میگور رفت. در باقی دوران نایب السلطنگی‌اش حکمرانی 7 پادشاهی را به لرد دیمون واگذار کرد و دیگر در انظار عموم به فعالیتی نپرداخت. نیک بود اگر میشد گزارش دهیم روگار باراتیون پس از بازگشت به استورمز اند بر خطاهایش تأمل کرد. از اشتباهاتش پشیمان شد و تأدیب گشت. متاسفانه ذات جناب لرد چنین نبود. او تسلیم شدن را نیاموخته بود. طعم شکست مانند زردآب در پس گلویش بود. او مباهات میکرد که در جنگ تا زمانی که جان در بدنش بود تبرش را زمین نمیگذاشت و مسئله ازدواج شاه برایش به جنگی بدل شده بود و جنگی که مصمم بود در آن پیروز شود. واپسین بلاهتی در کارش مانده بود و او از انجام آن عقب نشینی نکرد. چنین شد که سر اوریون باراتیون ناگهان به همراه 12 شمشیرزن در اولتن و دم در صومعه چسبیده به استروسپت ظاهر شد و نامه‌ای با مهر لرد روگار در دست داشت که امر می‌کرد ریلا تارگریان نوآموز بلافاصله به آنها تحویل داده شود. وقتی از سر اوریون سوال شد علتش چیست، او صرفاً گفت لرد روگار در استورمز اند نیاز مبرمی به او دارد. به راستی ممکن بود این حقه کارساز واقع شود. اما سپتون کارولین که آن روز مسئول دربانی صومعه بود، اراده‌ای پولادین داشت و ذاتاً بدگمان بود. همانطور که به بهانه فرستادن کسی دنبال ریلا سر اوریون را آرام کرد، در عوض به دنبال های سپتون فرستاد. حضرت سپتون خواب بودند که شاید هم برای کودک و هم برای سرزمین مایه سعادتمندی بود. اما پیشکارش شوالیه سابقی که تا زمان متفرق شدن پسران رزماور یکی از فرمانده‌هایشان بود، بیدار و محتاط بود. مردان باراتیون در عوض یک دختر وحشت زده با 30 سپتون مسلح روبرو شدند که تحت فرماندهی پیشکار کاسپر بوریا بودند. وقتی سر اوریون شمشیرش را کشید، بوریا با آرامش به او اطلاع داد 40 تن از شوالیه‌های لرد هایتاور در راهند که اتفاقاً دروغ بود و باراتیون‌ها تسلیم شدند. سر اوریون تحت بازجویی به تمام نقشه اعتراف کرد. قرار بود دختر را به استورمز اند ببرند و لرد روگار قصد داشت دختر را مجبور به اعتراف کند که شادخ آیریای واقعی سر ریلا نیست. سپس قصد داشت او را شهبانو بنامد. پدر ایمانداران، مردی به یک اندازه مهربان و بی اراده، اعتراف اوریون باراتیون را شنید و او را بخشید. با این حال این کار باعث نشد لرد هایتاور زمانی که از ماجرا اطلاع پیدا کرد باراتیون‌های اسیر را در سیاچال نیندازد و گزارشی کامل برای ردکی و دراگونستون نفرستد.
دونل هایتاور که به علت تردیدش در میدان نبرد در برابر سپتون ما و پیروانش به حق دونل مردد نام گرفته بود، به نظر هیچ ترسی از اهانت به استورمز اند با زندانی کردن برادر لرد روگار نداشت. وقتی مسترش نگرانیش را نسبت به واکنش دست سابق ابراز کرد، دونل هایتاور گفت بگذار بیاید و سعی کند به زور برادرش را آزاد کند. همسر خودش دستش را گرفته و مردانگیش را قطع کرده است و به زودی شاه سرش را خواهد زد. در آن سوی پهنای وستروس، روگار باراتیون با شنیدن خبر شکست و اسارت برادرش آتشی شد و خشم گرفت، اما آنطور که بسیاری نگران بودند درفشدارانش را احضار نکرد. در عوض در یأس غوطه‌ور شد. با اندوه به مستر خویش گفت کارم تمام است. اگر ایزدان مهربان باشند به دیوار خواهم رفت، اگر نه پسرک سرم را خواهد زد و آن را به مادرش هدیه خواهد داد. روگار باراتیون که از 2 همسر فرزندی نداشت به مسترش دستور داد وصیت‌نامه و اعترافنامه‌ای کتابت کند که در آن برادرانش گارون و رونال را از داشتن هر گونه نقشی در خطایی تبرئه کرد. برای کوچکترین برادرش اوریس طلب عفو نمود و سر بوریس را وارث استورمز اند نامید. در پایان نوشت تنها کاری که کردم و تمام کوششم با در نظر داشتن خیر و صلاح سرزمین و تخت آهنین بوده است. دیری نپایید که جناب لرد از سرنوشت خود آگاه گشت. چیزی به پایان دوران نایب السلطنگی نمانده بود. حال که دست سابق و شهبانوی نایب السلطنه هر دو رنجیده و خاموش بودند، لرد دیمون ولاریون و باقی اعضای شورای شهبانو با نهایت توان خود بر قلمرو حکمرانی می‌کردند و به گفته گرند مستر بنیفر اندک می‌گفتند و اندکتر از آن عمل می‌کردند. در 20مین روز از 9مین ماه سال 50 16مین سالگرد تولد ژهریس تارگریان فرا رسید و او مردی بالغ گشت. مطابق با قوانین 7 پادشاهی او دیگر به اندازه‌ای سن داشت که خود حکمرانی کند و نیازی به نایب السلطنه نداشته باشد. در سراسر 7 پادشاهی لردها و عوام در انتظار بودند تا ببینند او چه شایی از کار در خواهد آمد. خب دوستای گلم، این قسمت از کتاب نغمه آتش خونم به اتمام رسید. امیدوارم که دوست داشته باشید. یادتون نره که با کامنت های قشنگتون میتونین به من راهنمایی کنید. تا قسمت بعدی، بدرود.